سلام عرض کنم خدمتون. با جلسه 11 از رویت معماری در خدمتون هستم. در این جلسه قصد دارم که تفاوت پنجره پراپرتیز رو با ادیت تایپ به شما بگم. بسیار بحث مهمیه. تقریبا دیگه داریم بحث هایی که حالا ابزارهایی که نیاز دارید، کارهایی که باید انجام بدید رو بهتون توضیح میدیم تا بتونیم وارد مدل سازی بشیم. اما خدمتتون عرض کنم که در این جلسه میخوام در مورد کتگوری ها باهاتون صحبت کنم. کتگوری چیه، فامیلی چیه و تایپ چیه. اینها موارد مهمی هستن. امیدوارم که استفاده کافی رو از این جلسه ببرید و دقت کامل رو در این جلسه داشته باشید که این مبحث مهم رو یاد بگیرید. خواهش می‌کنم قبل از اینکه من آغاز کنم تدریس رو، اگر شما از یوتیوب به ما پیوستید ما رو سابسکرایب بفرمایید و ویدیوهای ما لایک کنید تا در این مسیر حامی ما باشید، و اگر ما رو در آپارات تماشا میکنید ما رو دنبال کنید و لایک کنید ویدیوها رو تا ما رو در این مسیر یاری بفرمایید. خب بریم سراغ پاورپوینتمون در ابتدا. خب همونطور که می‌بینید قراره در مورد تفاوت پراپرتیز و ادیت تایپ با شما صحبت کنم. قراره ببینیم که چه و کتگوری، فامیلی ها و تایپ ها رو به شما بگم. خب من رویت رو میارم. خب در اینجا من یه دیوار در ابتدا ترسیم میکنم و یک دیوار دیگه و یک دیوار دیگه هم ترسیم میکنم. همیشه 4 تا دیوار هم صاف بکشم که با بقیه یکی باشه، حتی فرقی نمیکنه. 4 تا دیوار رو من برای شما در ابتدای هم ترسیم کردم. خب وارد فضای تیریدی میشم. وقتی روی دیوار کلیک کنم یک پنجره برای من کنار هست، پنجره پراپرتیز. قبلا در موردش صحبت کردیم. پنجره که مشخصات رو به من میده. توی این پنجره به من یه دونه unconnected height داده، یعنی ارتفاعی که به چیزی وصل نیست، یعنی بین طبقات وصل نشده به طبقات. من ارتفاع این دیوار 8 متر میکنمش 10 متر. ارتفاع این دیوار 8 متر میکنمش مثلا 3 متر. ارتفاع این دیوار رو میکنم 5 متر و ارتفاع این دیوار رو مثلا روی 12 متر. الان شما دیوارهاتون رو میبینید، هر کدوم رو من در پنجره پراپرتیز تغییر دادم، اون دیوار تغییر کرد. یکی از مهمترین مشخصه هایی که پنجره پراپرتیز دارد اینه که در حقیقت برای شما مشخصات اون آیتم، عنصری که آبجکتیو که انتخاب کردید رو داره به شما نمایش میده و هیچ ربطی به تمام آبجکت های بعدی نداره. اما توی همینجا فرض فرمایید من روی ادیت تایپ کلیک کنم. موضوع بحث ما دقیقا همینه. ببینیم پنجره پراپرتیز با این پنجره که ادیت تایپ بازی کنه چه فرقی داره. میام قسمت کانستراکشن رو ادیت کلیک کنم. میخوام ضخامت دیوارم رو از 20 به 40 ببرم. خب اینو اوکی میکنم. قبل از اینکه اوکی بعدی رو بزنم پنجره میرم کنار. الان به دیوارها نگاه کنید. اصلا به این اوکی که من میخوام بزنم دقت نکنید، فقط نگاهتون رو به دیوارها بدید. وقتی من اوکی رو میزنم تمام دیوارها شدن 40. خب خیلی نکته مهمیه. پنجره ادیت تایپ تغییراتی رو که برای شما ایجاد میکنه، تغییراتی رو که شما دارید میدید، مثلا اینو اگه کنیم مثلا 80، روی تمام این دیوارها ایجاد میشه. این دیوارها چه خاصیتی دارند که روی همه‌شون این اتفاق میفته؟ مهمترین خاصیتی که دارن اینه که در یک کتگوری، در یک فامیلی و در یک تایپ قرار گرفتن.
خب ببینیم این مسئله کتگوری، فامیلی و تایپ چی؟ ببینید شما توی رویت میگیم یک کتگوری داره. کتگوری داره به من چی رو نشون میده؟ داره به من دسته‌بندی آیتم ها نشون میده. این میتونه دیوار باشه، میتونه پنجره باشه، میتونه در باشه و الاخر ستون باشه و الاخر. این میشه دسته‌بندی کار من، کتگوری من. این دسته‌بندی ها رو اگه بخوایم از هم تشخیص بدیم، یه خانواده ای دارن. مثلا شما فرض کنید اگر این دسته‌بندی های ما مثلا انسان حیوان بود، انسان ها با نام خانوادگیشون از هم تفکیک می شدن. در اینجا ما یه فامیلی داریم که اون نام خانوادگی در حقیقت میشه. ما دیوارهامون میتونه یا دیوار بیسیک باشه، یا میتونه دیوار کرتین وال باشه، یا میتونه استکت باشه. این انواع دیوارهایی که ما داریم. خب حالا اومدیم توی یک خانواده، مثلا اومدیم توی خانواده مقدم قرار گرفتیم. حالا این خانواده مقدم چطوری افراد از هم تفکیک میشن؟ به خاطر اسماشون. پس اینجا با تایپشون از هم دیگه تفکیک میشن. تایپ دیوار من میتونه یک دیوار مثلا 20 سانتیه مثلا با مثلا سطح سیمانی باشه. میتونه یه دیوار 20 سانتی گچ و خاک باشه، میتونه دیوار 10 سانتی باشه و الی آخر. و دیوارها به این شکل با هم تفکیک میشه. اما یه چیزی که توی رویت خیلی مهمه و باید اینو به خاطر داشته باشیم، این موضوع. دقت کنید. من وقتی میخوام اسم بدم، گفتیم این تایپ مثل اسم توی یک خانواده میمونه. وقتی میخوام اسم بدم، اگه مثلا من اسم اینطور بدم نیما خط تیره مقدم، یا اینجوری نیما خط تیره مقدم، یا اینجوری نیما فاصله خط تیره مقدم، یا اینطوری نیما آندرلاین مقدم. اینا رو یک سرشون رویت با هم فرق ده، یک سرشون فرق نمیده. چی رو رویت فرق میداند؟ شما یک دش اینجا گذاشتی، اینجا یه فاصله دادی، بعد دش رو گذاشتی، اینجا یه آندرلاین گذاشتی. به خاطر کاراکترهای متفاوتت رویت این ستا رو از هم متفاوت میدونه. اما نیما مقدمی که با حروف کوچیک نوشته شده با نیما مقدمی که با حروف بزرگ نوشته شده برای رویت هیچ تفاوتی نمیکنه. خب مثلا این در ابتدای کار شما این مثلا دارید حالا با یک تیمی کار میکنید یا حتی خودتون دارید به تنهایی تو رویت کار میکنید، باید عقب مشخص شده باشه ما چطور نامگذاری کنیم. مثلا میزنیم برای دیوارها، مثلا میزنیم وال دش 200 میلیمتر دش مثلا نه اینتریور، مثلا دیوار داخلی 200 میلیمتر و این دیوار مثلا سمنت سیمانی. این میشه نحوه تعریف. حالا هر کسی میخواد تعریف کنه باید بدونه اول اسم دیوار، حالا آبجکت هم میاره، بعد اینکه واسه فضای داخلی یا بیرونیه، بعد ضخامتش چیه و بعد نوع نازکاری تموم شده اون دیوار چیه. ولی در اینجا دقت به همه با دش زده شده. کسی اجازه نداره بیاد با آندرلاین بزنه، چون دوتا آیتم مختلف میره توی یک آیتم مختلف میره تو دوتا اسم میشینه، یه آیتم میره توی دوتا اسم مختلف میشینه. پس این رو حواستون باشه، باید نحوه تعریفش مثلا اول مشخص بشه. خب
اینو گفتیم که چی بشه؟ که بیایم ببینیم وقتی میریم توی دیوار، این دیوار ما ببینید به این شکل یه ادیت تایپ هم داریم اینجا. این اومده توی کاتگوری بیسیک وال قرار گرفته، توی خانواده سیستم فامیلی بیسیک وال ها، و توی نوع یعنی کاتگوریم دیواره، اول دیواره، پس اول کاتگوریم دیواره. فامیلیم چیه؟ بیسیک واله. گفتیم 3 تا فامیلی داریم، کرتن، استکر، بیسیک برای دیوارها. تایپ هم چیه؟ حالا یکی از این تایپ ها مثلا اینجا هست جنریک 200 دیوار 20 سانتی. پس الان ما کاتگوری، فامیلی و تایپ رو متوجه شدیم. گفتیم وقتی که یه کاتگوری، یه فامیلی، یه تایپ دارن، هر تغییری تو ادیت تایپ اینها ایجاد کنی رو همه اعمال میشه. درسته؟ اما اگه میخوای یک آیتم داشته باشی که وقتی که در حقیقت شما داری اینو اعمال میکنی روی همه، روی این یه دونه آیتمت اعمال نشه، باید چی کار کنی؟ ببینید من این دیوار رو انتخاب میکنم، این دیوار رو که حالا یه در بزرگتر باشه بهتر معلوم بشه. من ادیت تایپ رو میزنم اینجا، برای داپلیکیت از این بگیرم یک اسم جدید دادم. من اسمو کپی کرده بودم، وال اینتریور 200 میلیمتر، حالا سمنت. اوکی میکنم، این اسم جدید رو برای من گرفت. حالا میام اینجا تو ادیتم، اینجا اینو میکنم 1000 بیشتر 1200. اوکی میکنم. حواستون رو بدید به دیوارها. اوکی بعدی من نگاه کنید. فقط این تک دیوار برای من بزرگ شد و بقیه دیوارها ثابت موندن. پس این ترتیب من میتونم کار رو انجام بدم. اما حواستون باشه اگر یک نفر دیگه توی اینجا داپلیکیت رو بزنه و اینجا مثلا اسم بده وال اینتریور 200 میلیمتر و سمنت، اوکی که بزنه، میگه این اسم موجوده، الان دیگه نمیتونی از این استفاده کنی. این دقیقه همونیه که گفتیم یکی نیاد اینو آندرلاین بزنه، چون اگه آندرلاین میزد میومد اینو اضافه میکرد، در صورتی که ما یه دیوار رو میخواستیم، مثلا یه دیوار دیگر برمی داشت عوضش میکرد، میخواست همین دیوار 20 سانتی سیمانی رو ایجاد کنه، این دیوار هم همین اتفاق براش میافتاد. بعد 2 تا دیوار داشتیم با 2 تا اسم مختلف که 2 تا تایپ مختلف داشتن، کاتگوری و فامیلیشون یکی بود ولی 2 تا تایپ مختلف داشتن. یکی از نکاتی که حتما باید بهش دقت کنید اینه که توی پنجره پراپرتیز هر آیتمی که وجود داره، اون آیتم توی ادیت تایپ من وجود ندارد. ادیت تایپ، پس هیچ موقع توی هیچ آیتمی توی رویت شما نمیتونید پیدا کنید که یک چیزی بین پنجره ادیت تایپ و پنجره پراپرتیز اون آیتم یکی باشه. این هم نکته بسیار مهمی بود که من بایدتون میگفتم. خب همه عناصر همزمان لازم اسمشون رو تعویض کنیم بهتون گفتم. اصول قاعده اسم‌گذاری رو من بهتون توضیح دادم. کاراکترها رو بهتون گفتم چطوری رویت کاراکترها رو هم تفکیک میکنه. کاتگوری، فامیلی و تایپ رو بهتون توضیح دادم و در پنجره پراپرتیز رو با ادیت تایپ رو هم تفاوتاش رو بهتون توضیح دادم. خب دیگه نکته ای نمیمونه که من بخوام از این جلسه به شما توضیح بدم و امیدوارم که استفاده کافی رو شما از این جلسه برده باشید. در انتها ازتون خواهش می‌کنم که اگر از یوتیوب
ویدیوهای ما رو تماشا میکنید ما رو سابسکرایب بفرمایید، ویدیوها رو لایک کنید تا حامی ما باشید و اگر از آپارات ویدیوهای ما رو دنبال میکنید روی دنبال کردن کلیک کنید، ویدیوها رو لایک کنید تا در ادامه این مسیر ما رو یاری بفرمایید. تا جلسه آینده شما رو به خدای بزرگ میسپرم. خدا نگهدار.